دوستا و قومای گل سلام. نیز ویدیو ما میخوایم یک ریزه تجویز که برای انجمنایی که در استرالیا است در دیگه ملک هم است و امیتر که است در کویته که است برای نه یک ریزه تجویز بگم، لیکن پیش از اینکه ما تجویز بگم ما یک دو ابزرویشن که است قد شما خسنم تست که است از بعد بس تجویز میگم. امیدم که شما رو دعوت فکر میدم دیگه شاید تجویز ما که است شما خوشم با عمل کن چرکی در نظر از ما مفید است و میتونین شما نزدیک به بهتر خیالاتم که است با این مقصد از ما است که شما رو که است همی توجه شما رو که است جانب یک از این مسئله که است مبذول کنم. خب اولنا ابزرویشن از ما چیز چطور است که امروز ما بله سوشل میدیا که در تو مقدم از منی یک از شهرهای امریکا که است اینجا من نام از شهر دادم نه من در ذهن منی علی او که است جلوس که است که تیر مشته جلوس عاشورا که است به زور یک امزی خودون امزو عزادارا که است اونار که مطلب مووی که کده بوده ریکارد کرده بوده مور که مطلب شیر کرده بوده دیگه ور که است یک دن انگلیس شیر کرده در زیر زو که کامنت ها که آمده اونا که است نشون میداد که فاصله ما بین فرهنگی مردمای میزبان قد از این مردمایی که اینجا مادن ما بین از فاصله فرهنگی و قدر زیاده که اکثر مردم که است اونا شاک لگیده تقریبا تمامیش سوای یک دن پوزیتیو که مطلب ما کامنت منی زیوش کردم اکثر مردم که است مزولا گبا میزد که عرب بلی ملک از مو که است در حمله مشه یک است بالکل یک مثل منظم فوج وری که است معلوم شه چرکی مردم که است در منظم جوانا کالای سیاه پوشته و علمای سیاه درن و یا علمای سرخ که در دستایخ میگرن و منیزو جنده ملک که است غیب نام که خو جنده ملک از مو که است کجایه دیگه وقت که جنده ملک از غول گوم است و علما جندا مای که اونا که است قد از ناک است خبر نیه درباره شی معلومات نداره و جوانا مای اونام که است در منظم اسرائیل مور و مرتکو پیش و خاتونو که است پس پشچه و نوخایه و اونا که است د سینیخ که میزنه اونا تر خیال نکی که است اکثر نام گدی فوجی پرید است اینا که است درو تیارینن اونام که در زمان که مو درو خاوسته اینا که است دشمنای مو درون ملک ماده و اینا که است درو به های بلی ملک مو که است حمله کنه خلاصه که است باز بعد یهش میگفت که است مو باید از بال که است بلیز نه خوب زبردست تایم است که بلیز نه که است مو وای بمباری کنی اینا که است بیزنی بوکشی و غیره و غیره که است هم منفی ولا که است زیاد چیزا که است بریزی مشت. خب دیونا ابزرویشن از ما چیز روز عاشورا که جلوس برو بدر شدت دیگه علمو که در بروشتی مو میگم جلوس که است د خیر تیر نه دیگه موضوع خاطر از اونجا هر کس که لایو که مایا باز امور که است مو تو من دیگه مو لایو استریم روز عاشورا که است ما تو مقدم منیزی که است دیگه منی کامنتش که است بعضی از مردمایی که مخالفی مذهب مستخواسته و تر مردم است که مثلا که است میخواه که مطلب خراب شنه دیگه مثلا که است یا مطلب زی که است یکو دشمنی که است اینجا زیاد شنه باز مردم است دیگه قد از اونیتا بس بعضی یزو که است گودن اونجا که کامنت لکایم که گلی گلی نگر نگر که است عمر که است یا متر مثلا که است بعضی همزو مخالفت ولا که میزد بچای زمو و دخترو زمو د زیر زو که است بسیار که است همزو نگاتیو ولا ریسپاند میداد یا اونا که مذهب زور دو میزد یا قوم شو دو میزد یا که خود زو مردم که است ایکی تویتر بابی تویتر که است یا خود تویتر کنم که است مطلب تو خود دجایزی که یک دفاع غلط اصلا که سود نظر از خود دفاع از مذهب خمونه دفاع در از قوم خمونه لیکن حقیقت گبی است که بسیار منفی تاثیرات مچر که او خو یک دو نفر است که مطلب منفی کامنتانه خو یک گروه مردمای دیگه هم که است اونا درو گوش منو نه تو نه خو یار نه درو مذهب مردم است نه قوم مر که است دو است تو خو منفی که است اثر ما شما باید ذهن چون باشه که پیغام حسینی که است آفاقی است برای یک مردم نه برای خاص نسل نه برای خاص علاقه که است نه و پیغامی ازی است که تو برای مظلوم برای ظالم که است خلاف ظالم باشی دیگه منیز او حساب قومیت و مذهبیت و چیزا که است معنی که است نداره. خب به هر حال دیگه این مطلب دو ابزرویشن که تو کردم ما گفتم در بنیاد ازی که است ما سجشن میدم مطلب امیدم که مطلب انجمنای مو که است یا برای که است غور کنن فکر کنن یا میتونی یا مشابه انزی یا مثلا اگه بهتر چیز که است برای نه که است سوچ کنن عمل کنن تو خیلی مطلب تجویز از ما چیز است تجویز ما است برای که جامعه میزبان جامعه از مو که است می فاصله فرهنگی زیاد که دوانش است برای که مو کم کنی یک آسان طریقه شی امی است که اینفلوئنسرای از نار که است شما بیرین که است شما خبر دوری میدیا دوری اینفلوئنسرز است دیگه البته ما قبل ما خو قز مردم مر فالو نه و دازرگی مثل شما خبر است منی زی ملک
یک بلوک مردم است که اونا که از خود مین استریم میدیا کدام زیادتر که طرفدار دارن و پس پشت مردم که گوش میدن و اونا که اثرگذار هستن. دیگه نال تو نال شما گر اینفلوئنسر که دعوت بدین شما مختلف حصایش نال مثلا شما که اونجا مختلف نظرات که پختن مردمایی که شما خبر هستند که بعض مردم هست صرف برای اینجا فود والا ایسیش که دارن که مثلا اینفلوئنسر صرف برای اندوزی بارن شما کوی میتن پروسسی نظر پخته کدوره چیزامون دعوت بدین با این قد شما جایی که پخته کنه جمع کنه بخورن صرف کنن تست کنن کسا باقی کسا مختلف نظرام داره مثلا بریانی داره گوشت کوچه مونی شیربرنج مونی حلوا مونی آش مونی دیالی مطلب کسا انواع و اقسام خوراکا کسا شما انواع و اقسام شربتا کسا شما میدین مردم کسا خو باید شریک کن کسا د منیزو پروسس کسا و ایتر کسا مردم بسیار اینترست میگیره چرا که تو از منی انسانی سیشی خوراک ترسته که مشترک است منی پوری انسان ها کسته و او کسته یک پازیتیو سیش کسته مبرم دیگه سیش کسته اینتریور دکور استن کسته شما خود شما پیش از که مای محرم باشه شما تزیین و آرایشی محرم را خمونین دیگه قالین میرین و فرش منین و پرده میزنین و چتایش منین یا چراغان چه منین و منبر جور منین یا خلاصه کسته که هر چیز منین دیگه اور کسته اینتریور دکور کسته باین اونایی که من اینتریور دکور ولا کسته یک قرار که من باین منی پروسس کسته اونار شامل کن نظریه زر بخوانین سوچ از نار بگین از خودون خو بگین تشریح کن شما چی میخواین چه ریتر میخواین چه سیاه منین چه سبز منین چه سرخ منین چی معنی داره قالین چی چیز معنی میده پردهش چیز معنی میده چطور باید معلوم شنه چطور این ماحول باید چطور جور کن خلاصه به هر حال نار شما منی پروسس شامل کن مردمای دیگه مطلب چیزا من که یار شما حصه از نستن چرا که نظر از نار خیال میکنه هر چیزی که انسان منیشی مهنت که مونه نه مهنت انسان شامل میشه و کوشش نکو چیز کامیاب شنه دیگه شما باید اونا رو بیرین حصه از پروسس کسته شامل شنه و دیگه حصه که مثلا در نظر من بسیار اهم است و چیز است لیترری والا حصهش است که شما کسته که روزه میخوانین یا فرض مثال نوها که لیکاین شاعری شمونین استوری که شما که بریز و بیان منین شمار کسته شامل منین و قصه های مردم کسته خاطر از خود حاجات داره دیگه بعضی از خاطر تعلیم خو بعضی از خاطر رشته بعضی کسته از خاطر که فامیلیش دور میخواد فامیلیش یک جای کشن ریونین شنه مختلف بعض مردم ناجور است اونا تمامش منت میخواین چیزا میخواین از خود قصه دارن استوری دارن خاص طور پر در نظر از ما که اگر خاتونوی و بچه دختروی که همزونج پیدا شدن زبان چی خوبن در مطابق زبان از اونا با قصه کنه که هر موینی حاجات داره مو کس این حاجتار میخوانی یک کس بسیار خوب چیزا کس منه و او سعی که مردم که منی میوزیک کس تو رول داریم که تو مو کس اینج بغیر گو اینسترومنت کس مو مای نوها میخوانی و مو چن اینسترومنت کس استعمال نمونی و آواز خانی زور کس که منش کس شامل منین او بسیار اهم جگه است که اینفلوئنسر ها باید تو کنن چیزا کنن و دیگه ایستش که در نظر من تمام اهم است است که اینجی مو که میشنه اینجی مردم اندیویدوالیسم زیاد اینجا است دیگه مطلب شما خودشون خبر هستین معاشره که مردم زیادتر تنها زندگی نه و تنهایی که یک کلان ناجوری است که در اینجا است و مثل پندمیک وری است دیگه شما میگن تو مو نمیلی که مطلب نوجوانای مو طرف تنهایی برو برزی که تنهایی بچاوش نه اونا برو طرفی دوایای درد یا مثلا نشاور چیزا کست بورن تو اینجا کست موقع ملام شه بچه دخترو کست اینجا ماین دوست جورنن کمیونیتی جورنشن پارتیسیپیت نن چیزا جورنشن حصه کمیونیتی جورن خوشمون کست اونا میگن اولاتای خبرین اولاتای ریزی خبرین چیزی خبرین حصه چیزا جورشن یک حصه موم حصه کمیونیتی شماسته دیگه کمیونیتی بیلدینگ والا کست شما ده حصه پروسس شمون رول شمون تو خیلی یک انسانی چیز است شما باید اینفلوئنسرز باید نگب دی گپ چیزی کنن دیگه ای کست یک بسیار خوب پازیتیو چیزا مور باز از بعد اگر شما درودام که است برو بدشن مردم هم فهمه شما از کدام پروسس که است تیر شدن و شما که اینجا مادن شما برای زو ملک حمله نمونین شما که است درو چیزا نمونین شما که است برای یک مظلوم که است استادن برای گو پازیتیو چیزا که است استادم شن در خلاف ظالم است برای مظلوم چیزا که است مونین یعنی انسانی حقوق والا سیشم که است شما برمل امنین مطلب یه خوشت درباره چیزا درباره انجمنایی که مثلا من استرالیا است از زو قدم مطلب اگر شما میگن نمو توانایی داره مثلا کسته مو کسته من استرالیا میلیونر کسته کلو داره پیسه کلو داره مو خاید برای مذهب خرج کنین در نظر ما خو بهترین یه خو اینفلوئنسر شما رو مفت ملام شه
لیکن اگر شما کسی میخواین واقعا بریز چیزا کن، اگر شما هالیوود کسی که شما استعمال کن که رایتر باید هایر کن و قصه کربلا را قصه چیزا را کست از لحاظ مردمای خود هم جدید قصه شم قصه کونشم کست شما که اونا رو بدین که اونا استوری رکای کنه و شما میخواین چیز بخواه او استوری را شما در صورت فیلم جور کن، اکترایش مغربی باشه و چیزیشم کست مغربی باشه اونا که فیلم جورش نه اونا بله نتفلیکس بورا مردمای توغ منن تمامی مردمای کست توغن وقت شما خبر است که اولادش مم توغ منن اولادش مم توغن این در که شما مقصد شما میبود که مفتنی منبره جور کنی انجمن جور کنی اولادای مو گمراه نشنه اولادای مو اخلاقی تربیت چیزیش نه طرف نشه نره طرفی زنا نره مثلا کس طرفی بد اخلاقی های دیگه مثل شراب و چیزا که است نرن خو اخلاقی تربیت اولادای خود دیگه اگر شما خرج کردین فیلم هایی که برو بدرم خو اولادایش مم توغ منن دیگه نه صرف میزبان معاشر که است چرک اونا وی که مطلب د مختار ولا قصه جور میشه درباره حضرت عیسی جور شد درباره حضرت موسی جور شد حضرت یوسف که مطلب دراما سیریزی که جور میشه که از مغرب نیه اون اینا گوش نمونه دیگه و اونا سه پورتری هم کس نمونه اینا کس اینا استاد د زی فیلد کس اگر شما د اینجی انجمنا کس پیسې خرج کنه و طرف از پروداکشن با که ټیلنت و چیزی از نار که تو شما استعمال کن او دیگه چیز است خوینال ما من طرف کویته کسته ما نمیخوایم تیم شما کسته زای کن منی کویتم کسته اول خو باید نوجوانای خور دخترای بچه کسته تربیت کنی که یاره آنلاین کسته مردم دو نزنین ما خاص طور پر مذهبی کسته دو نزنین خاص طور قومی کسته دو نزنین خاص طور پر ایکو بابی کسته دو نزنین حتی که مذهبی نباشم نفرت در نظر از ما کسته د فایده قوم و د فایده مذهب مونیه و دویم او است که اینفلوئنسرای که بیشک مطلب شما اف سی گیر چمور بنه پلیس گیر چمور بنه اما مردمار نمیله لیکن اینفلوئنسر باید دا روز عاشورا که شما منین کویکن کست باید نظر بخوره رپورتینگ کنه جلسه و جلوس شمور کست بینگنه روزخانیاش بینگنه ماتمایش بینگنه حصه که مطلب شما نوها خانی لکاینین نوها ریکارد منین نوها پرکتیس منین ریارسال که منین تمامی شرکست ایسه شکست باشه ایسه نظر نظرات شکست باشه قد شما کسته خاتونو اینفلوئنسرز کوی کن قد خاتونو بره اینفلوئنسرز بلوچ باشه اوغو پنجابی سرایکی سیندی مختلف اقوام را مختلف زبان را کوی کن که دمانی چیزیشون کسته باشه و چرک اونا فالوورز داره اونا که مطلب این چیزا که روز عاشورا خاص طور پر از عاشورا پیش شب برادریشون تمام شیم که اونا که باید خو منی از بعضی مخالفت هم میشه لیکن اکثر مردم ها میگن که شما مطلب از منی کدام کس پروسس تیرم شین در نظر از ما انجمنایی که دمنی کویت است اونا کس باید دمنی از کس اقدام کنه تاکه مطلب کس اگر شما فیزیکلی اونا علامات نمیتونه دور سوشل میدیا دیگه اونا کس شما ماده توغ میتونه و این کسته در نظر از ما همو فاصله فرهنگی که ما بین از مستون فاصله هر کسته کم منه این کسته در نظر از ما بهتر است. خب دوستان میتونه شما کسته قد مخالف باشین مختلف نظریه داشته باشین شاید قبول نکنین و شاید شما بهتر ایده داشته باشین به هر حال مخالف والا ایده دارین خیال این که مطلب مناسب خیال است یا شما بهتر خیال دارین از ما اگر برسنین ما کسته خوشحال میشم. جهان تشکر.